یکی همون عامل‌های صحت کننده ما و شما این احساس ما و شماست. با زبانی که قریب مردمیش دست настроение، یعنی که تب، بگوییم که ذوق، شوق، با چی دیگر بود؟ دماغ، کیفیت. انا که تصور کنید که حالت احساسی در تبابت شوی چی نقش می‌بازد؟ ناپلیون وقتی که ارمی اوستریا را زد، مغلوب کرد، سپارش داد دخترش که هم زخمی های فرانسوز، یعنی عسکرای خودش، هم زخمی های اوستریایی را تبابت کرد. دختر ناپلیون دید که زخم های فرانسوزا تیزتر صحت شدستن نسبت زخم های اوستریایی ها. برای چی؟ سوال داد. برای که میترسید آخه دشمن بودن یا دیگه دست دشمن بودن باوری کردن با باوری باز؟ برای همون احساسشون دولتشون که مغلوب شده بود روی همون نسترینی نداشتن زیق بودن یا میترسیدن جهت هم چی احساسشون به هر حال خلیب که درست گفته، یعنی که غالبیت و یورا که حالت احساسیشون خوب کرده بود. نسترینشون چی بود؟ فرانسوزا را نسترینشون نقض بود و امید داشتن که ما انا بعد همه جنگ خانه میریم، یعنی که میریم نزدیکامون رو میبینیم. دماغ سوخته نداشتن، خیلی هست؟ کیفیتشون پریدگی نبود. عسکرای اوستریایی چی؟ کیفیتشون پریدگی، دماغشون سوخته، امید نداشتن. برای همین نگاه کنید در صحت شوی زخم هایی که تفنگ آتشی میگرفتن، تیر و یهو دیر صحت میشدن. در ارگانیسم ما سیریش دماغ یک قوای رگنراتیوی یعنی که خودش برقرار میکنه ارگانیسم. همون قوا سست کار میکنه. یک قوای دیگه ما ایمونیته در بدن ما. اگه تصور کنید که آدمی که تبش ویران باشه، کیفیتش پریدگی باشه، نسترینش نباشه، ایمونیتتش هم چی میشه؟ سست میشه. داروها هم در بدنش حاصل نمیشه. حالا که تصور کنید برای همین آدمایی که کیفیتشون پریدگی است، نسترینشون نیست، تبشون ویران نیست، صحت شویشون در تبابت دیرتر است، مشکلتر است، قینتر است. برای هم بلنیسه میرن یک بیمارخانه تبابت میکنن یا دیر صحت میشن یا که در هم 10 روز مقرر کردگی مثلا برقرار نمیشه هم برای چی؟ برای که مکانیزم‌های بندوبست‌های در بدنش هستن دیر به کار میدرویند یا که سست کار کردستن. هم تاجیک‌های ما میگن سگ بازو شکار بردن نمیشه. همه آدمی هست که مثلا اکثر مردم ما کسل کشیدن خودشون کم مراجعت میکنن. مثلا کمتر معرفت طبی در کار کردن یا خشاش میبرنش اگر با مثلا جنس لطیف باشه، البته خشاش یگون کسی دیگه میبرشه، تبابتش میبرن. انا همون خیلی نسترینی داره که تبابت میگیره. آیا نسترینش خوب است یا که نسترینش مثلا به اون درجه است که بدنش به صحت شوی خودش وادار بسازه، داروها رو نقص چی قبول کنه. مثلا آدمی هست که تحقیقات بردن چند نمودی آدم رو یک داروها میدادن و در خونشون میدیدن که فایز همین دارو در خونش چقدره. همون آدمی که نسترینش نبوده است، تبش ناخوش بوده است، جگرش همون دارو را نمیگذاشته است که به خون در ویران میکرده است. اونی که تبش خوبتر و نخستر بوده است در خونش دارو بسیارتر بلندتر. یا که در دوره اسکلپیاد نام یک دختری که همینه که رمزی دختری هست که مار در بالای
خواسته هست کو رمزی دختری این ماشینای یاری تجلیل میبینه این همو اسکلیپیاد همو دوره یک تا اسو داشته است، در اساش یک تا مار دویم پیچیدگی بوده است همین رمز تا اوزی مونده است انا هم دوره میگفته است که پاتسینتوش همون طبابت میکردگیش میگفته است که پیش از آن که دارو را استعمال کنید بگویید ای دارو بیرو و بدن مرا طبابت کن در عرف و عادت تاجیکی ما چه خیلی است البته دارو را میخوره بسم الله میگه و نیتی شفا می نوشش